بینندگان عزیز، درود بر ملت بزرگ ایران و درود بر روان همه جانباختگان ایران زمین، هم از نیروهای مسلح، پرسنل نیروهای مسلح و همینطور سایر میهن پرستان که به جرم وفاداری به قانون اساسی و نظم عمومی مملکت به جوخهای اعدام سپرده شدند یا به زندانهای طویل مدت گرفتار شدند. من اسدالله نصر اصفهانی هستم و برنامه کنگره همبستگی رو خدمت بینندگان عزیز ارائه میدم. قبل از اینکه وارد بخش‌های مختلف برنامه بشوم، چون این هفته مصادف بوده است با سوم اسفند، گویی که من در دو هفته پیش در مورد موقع 22 بهمن راجع به رضا شاه کبیر صحبتی کردم، البته خیلی کوتاه، ولی لازم می‌دانم که باز هم اون چه که دشمنان ایران در مورد رضا شاه کبیر گفتن اینو بازگو کنم. اگر خاطرتون باشه در سه هفته پیش بنده از قول سفیر انگلستان در موقع شورش منحوس سال 57 مطالبی عرض کردم و از قول ایشون گفته شد که انقلاب واقعی که در ایران صورت گرفته به دست رضا شاه کبیر انجام گرفته، به این مفهوم که اگر انقلاب رو به مفهوم تغییر اساسی ساختار اجتماعی مردم و ساختار کهن بدانیم، این فقط به وسیله رضا شاه انجام گرفته. البته مردان بزرگ دیگری هم در گذشته بودند که بسیار در تاریخ ایران زمین جایگاه‌های بسیار ارجمندی دارند، ولی هیچ کنام به اندازه رضا شاه کبیر اون ساختار و بافت اجتماعی رو تغییر نداد و اون بافت اجتماعی باعث شد که مملکت روی خط توسعه و سیر و پیشرفت و مدرنیزه قرار بگیره و خدمات رضا شاه کبیر همه دوستان در تلویزیون مختلف بیان کردن که بنده بازگو کردنشو اینجا اونچنان ضروری نمیدونم. اون چی که میخوام به اون مطالب اضافه بکنم باز هم از قول یکی دیگه از این آیون، آقای وزیر مختار انگلستان هست که در موقعی که رضا شاه چند سال مستر کار بود مطالبی در خاطرات خودش نوشته که یه قسمت چه بنده فقط کوتاه میخونم و این بسیار جالبه. و اون این است که ایشون آقای پولارد وزیر مختار انگلستان در اون زمان معتقد است که تا قبل از سلطنت رضا شاه کبیر اصولا مردم از قانون و نظام عمومی تبعیتی نمی کردن. یعنی هر استانی، هر کشور، هر شهری، هر شهرستانی، هر ایالتی، هر ولایتی بسته به اینکه حاکم اون ایالت یا ولایت تا چه حدود مقتدر بود، مردم از نظم موجود، حالا چه این قواعد شرعی بوده باشه یا قواعدی که به صورت رویه در اومده بوده است، تبعیت می‌کردند. این به قول این آقای وزیر مختار تنها در زمان رضا شاه بود که مردم عادت کردند به قانون و نظم قانونی گردن بنهند. ایشون می نویسد که رضا شاه برای اولین بار ایرانیان را که عادت داشتند از هیچ گونه نظم قانونی تبعیت نکنند مجبور کرد که پیرو نظم و قانون باشند. و اولین قدمش هم همونطوری که استدار دارین اون فرمان بعد از روز کودتا بود که پخش شد در تهران و اون این بود که من حکم میکنم که مردم تهران باید ساکت باشن. البته منظور از اون سکوت یعنی برقراری نظم و امنیت. در زمان رضا شاه به طوری که دیدیم اولین کار اقدام اساسی برای پیشبرد مملکت برقراری امنیت بود
و برای برقراری امنیت لازمش این بود که مردم از قوانین موجود، حالا این قواعد شرعی بوده یا قوانین عرفی بوده، تبعیت بکنن و به خصوص رضاشاه اصرار داشت بر این که بتواند قوانینی که به صورت مدرن و با توجه به نیازهای جامعه تصویب می شود اونها را مردم رعایت بکنن تا بتواند مملکت به راه ترقی و پیشرفت خودش ادامه بدهد. اون چنان وضع ناجور بود که در بعضی از تحلیل‌های سیاسی گفته شده بر اساس رسم بسیار ناپسندیده موجود که معمولاً کسانی که گرفتاری‌های سیاسی داشتند به کنسولگری‌ها و یا سفارتخانه‌ها مراجعه می‌کردند و در اونجا بس می نشستن و یا متحسن می شدن، این امر در زمان رضاشاه اونچنان این نظم و تبعیت از قانون برای مردم بسیار به اصطلاح قریب بود و با ناباوری دنبال اون کار بودن و به همین دلیل حتی برای فرار از سربازی عده می رفتن در کنسولگری ها متحسن می شدن که مأمورین دولتی به اونها دسترسی پیدا نکنن. در واقع اون چه که رضاشاه کبیر انجام داد به خصوص پس گرفتن خوزستان و عرض کنم که برکنار کردن خزعل از اون مقامی که داشت و اون ناحیه رو در توری خودش داشت، اولین قدم بود برای اینکه به بقیه مردم ایران نشان بدهد که بایستی به هر ترتیب هست از قانون و نظم موجود تبعیت بکنن. البته اون قوانین شرعی یه مقدار زیادش به جایگزین به جای قوانین عرفی جایگزین اونها شدن و همینطور به خصوص در مورد آموزش مهمترین مسئله بود که بعد از امنیت در ایران صورت گرفت و هنوز عده‌ای به خاطر دارن از جمله خود بنده که در اون موقع بنده به مکتب خانه می رفتم و خب وضع مکتب خانه رو همه ایرانیان کهنسال به یاد دارن که اونجا فقط یه مقداری مسائل قرآن و از کنم که جزوات و مسائل شرعی بحث می شد ولی از آموزش مدرن خبری نبود. برای استهزار اونچه که شاید جوانهای امروزی ندونن، در داخل ایران کهنساران خوب به خاطر دارن وقتی که رضا شاه خیلی مصرن دنبال این بود که بتواند در حمام‌های ایجاد بکند که با آب لوله کشی استفاده بشود برای سلامتی، عده‌ای از کسانی که بسیار مذهبی بودن روی اعتقاد شخصیشون و اعتقاد به این که آبی که میخوان استفاده کنن باید کر باشه و اون که از شیر میاد بنابراین معلوم نیست که این کر باشه یا نباشه، یکی از مشکلات رضا شاه همین بود که بتونه این مسئله رو واقعا به اجرا در بیاره و بالاخره با کمک بسیاری از میهن پرستان دیگر این نظر رضا شاه کبیر به مرحله اجرا در اومد و این به عنوان مثال عرض می کنم یکی از اون پدیده هایی بود که چون الان کسانی که در ایران زندگی می کنن جوانان اون گذشته رو ندیدن براشون یک مسئله بسیار بسیار عادیه، ولی در اون موقع این مسئله بسیار اساسی و مهم بود و این فقط به همت رضا شاه کبیر می تونست انجام بشه. عرض کنم که بحث امروز ما بعد از این مقدمه در سه بخش که در اسلاید یک ملاحظه می‌فرمایید، بخش اول شامل مسئله دوباره سوریه و خوزستانی که بنده اون بار بحث کردم و آقای دکتر احمدی هم مفصل صحبت کردن، بنده یه مقداری مطالب دیگری در این زمینه میخوام به استحضار برسونم و بعد مسئله روز و مسئله بسیار حاد و بسیار توهین آمیز به ملت ایران، این نمایشنامه فیلم آرگوی که متاسفانه جایزه اسکار هم گرفته شد.
در قسمت بعد بخش دوم عبارت است از اونچه که در هفته گذشته یه مقداری صحبت شد ولی به صورت مختصر و بعد به تفصیل در این زمینه سخن رانده بشه و اون عبارت است از مسئله مجلس مؤسسان برای تدوین قانون اساسی و همه پرسی و اینکه ببینیم مبانی قانونی و حقوقی این کار چیست و آیا اصولا می توانیم در حال حاضر ما راجع به آینده صحبتی بکنیم و چگونگی تشکیل مجلس مؤسسان و یا همه پرسی رو از پیش مطرح بکنیم. در بخش سوم اون چیزی است که در چند هفته پیش آغاز شد بحثش و اون مسئله انتخابات و یا به طور دقیق تر مسئله تحریم انتخابات هست که فکر میکنم این تحریم انتخابات همونطوری که در چند جلسه پیش عرض کردم مسئله اون چنان حاد خواهد بود که ما در مقابل اون برنامه عظیم و وسیعی که جمهوری اسلامی برای انتخابات فراهم کرده برای در خارج از کشور و سمینارهای تشکیل داده و در شرف تشکیل هستند، کنگره همبستگی ایرانیان که عضوی از جبهه هماهنگ مبارزان ایران هست در داخل جبهه هماهنگ مبارزان ایران مبادرت به تشکیل یک کنفرانسی در این زمینه خواهد کرد که در آینده خیلی نزدیک بنده چگونگی اون کنفرانس رو به بینندگان گزارش خواهم داد. مسئله اصلی که در این برنامه مطرح هست مسئله خوزستان و سوریه است که اگر خاطرتون باشه در هفته گذشته همونطور که عرض کردم آقای دکتر احمدی مفصل در این زمینه صحبت کردند و از جریانات سیاسی روز نتیجگیری های بسیار ارزنده ای شد. ولی اون چی که بنده میخوام خدمتتون عرض بکنم این است که تحلیلگرانی که در این زمینه بررسی کردن بالاخره به علت اصلی یک چنین اظهار نظری از داخل ایران پی بردن و اون مسئله عبارت از این که جهان غرب و به احتمال زیاد دولت آمریکا به دنبال مسئله جلوگیری از غنی‌سازی عرض کنم که اورانیوم و در نهایت جلوگیری از دسترسی جمهوری اسلامی به سلاح‌های اتمی یکی از راهکارهای دیگری که علاوه بر تحریم‌ها به نظرشون رسیده این بوده است که پیام داده شده که چون در حال حاضر علاوه بر روسیه و چین به خصوص کشور ایران مبادرت به پشتیبانی کامل بلا شرط از سوریه داره میکنه و به همین علت هست که میتواند اون حکومت به این کشتارهاش ادامه بدهد. بنابراین به طور غیر ملموس پیام داده شد به ایران که اگر شما اگر دست از پشتیبانی از سوریه بر ندارید بنابراین ما هم می توانیم به یه ترتیبی خوزستان رو از شما جدا بکنیم، که البته این حرف مستند دیگری داره و اون است که از چند وقت پیش در سیاست جهانی یا به صورت واقعی بر اساس برنامه های بلند مدتی که دارند و به خصوص طرح برنارد لوئیس و همینطور کسانی که فرصت طلبانی که به عنوان ملیت ها و اقوام مختلف در جلسات کنفرانس های تجدید طلبی شرکت می کردن و متاسفانه بسیاری از کسانی که خودشون هم میهن پرست می دونستن و طرفدار نظام پادشاهی پارلمانی و یا جمهوری دموکراتیک می دانستن از اینها طرفداری کردن و اینجا و اونجا هرگاه توانستن جلساتی چه در کنگره آمریکا چه در
کشورهای مختلف در پاریس و سایر نقاط تشکیل دادن برای تضییع طلبی، به عنوان اینکه این اصل غیر واقعی رو مطرح کردن که ایران یک کشوری است از اقوام و قبائل مختلف تشکیل شده و بنابراین بیش از نیمی از جمعیت اینها تشکیل میدن و همیشه مورد ظلم و ستم فارسا بودن، که خود این استدلال اولیه بارها گفته شد متاسفانه از دهان رئیس جمهور یک کشور خاورمیانه خارج شده با هدف مشخص، و در نتیجه میبینیم علاوه بر اون گفتار هر جا که لازم بوده از این تضییع طلبا حمایت کردن. با توجه به این سابقه این پیام به ایران به طور غیر رسمی داده شده که شما اگر دست از حمایت از سوریه بر نداریم ما مجبوریم که به یه ترتیبی خوزستان رو از شما جدا کنیم و تجزیه بشه. در واقع اون چی که آقای مهدی طائب فرموده قرارگاه صحبت کرده این پاسخ به این تهدید هست و اعلام کردن که همونطوری که گفته شده و همه آگاه هستید گفته شده که سوریه استان 35 ایران هست و ما اگر قرار باشه بین این دو استان یعنی استان سوریه و استان خوزستان یکی رو ترجیح بدهیم ما سوریه رو ترجیح میدیم و بنابراین خوزستان برای ما اهمیتی نداره. اون تهدید از ناحیه غرب برای این بود که پر واضح است که چون خوزستان مرکز تولید نفت ایرانه و درآمد اصلی ایران در واقع از اون استان تحصیل می شود، اینا خواستن بگویند که اگر شما دست از حمایت از سوریه بر ندارید ما این منبع اصلی درآمدتون رو به کلی از بین خواهیم برد. و البته می دانیم که در همون موقع در ایران در همون خوزستان هم مردمی هم پرست به پا خواستن و در مقابل این تهدید اون چی که لازم بوده اعتراضات خودشونو بیان کردن. در از نظر حکومت جمهوری اسلامی، از نظر حکومت ولایت فقیه، اون چی که مطرح نیست ملیت و ایرانیت. گویی که همه بینندگان عزیز واقف هستن ولی برای اینکه جوانان بیشتر مطلع باشن بنده فقط به یکی دو جمله کوتاه از عالی ترین مقام جمهوری اسلامی که خمینی باشه و همینطور از همین آقای موسوی که به عنوان قهرمان ملی و یا مظلوم شناخته میشه و موج سبد درست کرده و جنبش سبد درست کرده بنده از اینها نقل قول میکنم تا ملت ایران، جوانان ایران و حتی میانسالان و کهنسالان که اگر خاطرشون نباشه یادآوری بشه که طرز تفکر این جمهوری اسلامی نسبت به ایرانیت، نسبت به ملیگرایی، نسبت به ایران چگونه است. آقای خمینی در بهمن 1364 در یک مذاکره و مصاحبه که با همین آقای خامنه ای که الان مثلا رهبر جمهوری اسلامی صحبتی داشته و در روزنامه ها منعکس شد این طور گفته: ما اصولا کشوری را به نام ایران نمی شناسیم. منظور این است که اینها اصولا فقط و فقط امت شناس هستند و بسیاری از اصول اساسی که در قانون اساسیشون نوشته شده بر این پایه است که بتوانند همه مسلمانان جهان و البته در درجه اول شیعیان و بعد هم اگر بشود سایر فرقه ها به خصوص سنی ها را زیر یک چتر بیارن به عنوان امت اسلام. خب این چهار کلمه بیشتر نیست ولی یک دنیا مطلب و یک دنیا سیاست نشون میده و قسمت اعظم بدبختی که ملت ایران داره میکشه ناشی از همین طرز تفکره. این چیزی که خمینی گفت اعتقادش بوده واقعا،
یعنی به این معتقد بوده بر اساس تجربیات و تأثیراتی که داشته که اصولاً مسئله ایران و ملیت و ایرانیت مطرح نیست. این به جای خود آقای موسوی نخست وزیر که الان عده زیادی به دنبال ایشون و بقیه دوستانشون آقای کروبی و عرض کنم که آقای خاتمی و رفسنجانی و بقیه هستن، ایشون در شب تشکیل کنگره شعر در 24 آذر 1363 گفته ما برای اینکه بر فاجعه میهن پرستی فائق آییم، یعنی میهن پرستی رو ایشون یه فاجعه میدونسته، برای اینکه بر فاجعه میهن پرستی فائق آییم، مطهری مفتح بهشتی با هنر را شهید دادیم. یعنی این شهیدان در این راه بودند که ما بتوانیم به دنیا ثابت کنیم که عرض کنم که میهن پرستی مفهومی نداره و همینطوری که رهبرشون خمینی اعلام کرده ایرانیتی وجود نداره و ملیتی وجود نداره. با توجه به این مقدمه خب طبیعی است که چون هدف اساسی جمهوری اسلامی بقای هرچه بیشتر خودش هست و میداند که الان از نظر بین‌المللی در این شطرنج سیاسی که داره بازی میشه اگر سوریه از بین بره و یه حکومت مردم سالار در اونجا بیاد و جلو این کشتارها گرفته بشه، خب طبعا احتمال داده میشه که نوبت ایران به زودی فراهم بشه، به زودی برسه، فرا برسه. بنابراین دلیل این که یه چنین اظهاری این شخص میکنه، این فقط و فقط اظهار شخصی نیست، بلکه این بازگو کننده نظر کل نظامه و با مشورت همه بزرگان نظام این کار انجام گرفته. ایشون سر خود یه چنین کاری رو انجام نداد. این در این قسمت. در اسلاید شماره 3 اگه ملاحظه بفرمایید، ما بحث ما راجع به فیلم آرگو هست. همینطوری که در این چند روز اخیر همه ملاحظه کردن و احساسات همه میهن پرستان ایرانی جریحه دار شده، دادن جایزه اسکار به فیلم آرگو. دادن این جایزه به فیلم جایزه اسکار به فیلم آرگو در واقع یک ضمن این که هدف این است که جمهوری اسلامی رو به یه ترتیبی رام بکنن و در اختیار سیاست جهانی قرار بگیره، در همون مقدمه که عرض کردم برای این که تحریم ها اونچنان که باید و شاید کارساز نبوده، بنابراین یک چنین فیلم هایی که این نمونه دومش هست که فیلم 300 بود، بعدم این فیلم، این رو ارائه دادن برای اینکه نشان داده بشه که ملت ایران چه ملت عقب افتاده ایه و یک نوع وحشیگری هایی که در این فیلم نشون داده میشه که به هیچ وجه جنبه واقعیت نداره. من خودم این فیلم رو رفتم دیدم، بنابراین اون چه که عرض میکنم شاهد عینی بودم. اینجا باید توجه داشته باشیم که اصولا جایزه اسکار یک جایزه هنریه. در این جایزه هنری، در این فیلم نامه، اون چی که بنده خودم رفتم دیدم، یک دروغ‌های بزرگ تاریخی وجود داره. فهرستشو در اسلاید شماره 4 ملاحظه می‌کنید که بنده یک یکی راجع به اینها شرح خواهم داد. اول در مقدمه این فیلم دو بخش داره. بخش اولش در مورد توجیه این که چرا انقلاب یا شورش 57 یا به قول ما فاجعه 57 به وجود آمد، دلایلی ارائه میدن که به هیچ وجه با حقایق تاریخی مطابقت نداره.
دروغ‌های بزرگ تاریخیه. متاسفانه چون پول در اختیار دارن و بعضی از سیاست‌های جهانی از اینها پشتیبانی می‌کنن به خاطر منافع خودشون، بنابراین گوش شنوایی در دنیای خارج وجود نداره، ولی مطمئن باشن که این صدای مردم ایران بالاخره به گوش جهانیان خواهد رسید و اون کسانی که از این راه‌های غیر مشروع، غیر قانونی، غیر اخلاقی استفاده می‌کنن بسیار شرمسار خواهند شد. اولین این است که همونطوری که در اسلاید شماره 4 برگردیم ملاحظه می‌کنید، اولین چیزی که عنوان شده گفته شده که فقر و گرسنگی باعث این شورش بوده. البته در یه جلسه دیگری که قبلا هم صحبت کردم و وعده دادم راجع به عوامل اساسی برای اینکه چگونه این انقلاب یا به قول اینها و یا فاجعه به قول بنده و دوستان دیگمون رخ داده، دلیل اصلیش رو فقر و گرسنگی میدونم. این یه دروغ بسیار بزرگیه، برای اینکه در اون موقعی که این فاجعه به وقوع پیوست، ایران از یک درآمد سرانه بسیار بالایی برخوردار بود و از یه رشد اقتصادی کاملا استثنایی برخوردار بود، بالای 13% در سال، که اون موقع حتی کشورهای پیشرفته به سختی رشد اقتصادیشون به 3 یا 4% در سال می‌رسید. یعنی مقدار افزایش تولیدشون و درآمد مردم و درآمد متوسط مردم در ایران سال 13% بالا می‌رفت و در کشورهای پیشرفته بسیارشون زیر 3% بودن. این از لحاظ رشد اقتصادی. از لحاظ اونچه که ملموس بوده و همه شاهد بوده ایم، در اون سالهای لااقل 4-5 سال قبل از اون شورش، مردم از یک رفاه نسبی برخوردار بودند. البته هیچ کس نمیتواند مدعی باشد که در سراسر ایران همه در رفاه بودند و هیچ مشکلی وجود نداشت. در هیچ جای دنیا چنین چیزی وجود نداره. در این آمریکا شما هر جا که بروید، در هر شهری، به خصوص شهرهای بزرگ، در هر گوشه و کنار ببینیم بسیاری هستن که دست تکدی دارن دراز میکنن، در جایگاه های از کنم که این ترن های زیرزمینی، در خیابون، در چهارراه ها با یه کارت مقوایی به سینه‌شون و تقاضای کمک میکنن. بنابراین به هیچ وجه نمی شود جایی در دنیا پیدا کرد که هیچ گونه نارسایی وجود نداشته باشه. ولی در اون 4-5 سال آخر، چون من خودم مقداری شاهد بودم، یه مقداری شاید قبلا گفته باشم ولی مجبورم بازگو بکنم اینجا، ما به علت اینکه اشتغال کامل داشتیم در ایران به حد کافی کارگر وجود نداشت و کارگرام اون موقع همه حتما این طنز رو شنیدن که در اون موقع باید با خواهش و التماس از کسی درخواست میشد که بیاد کارگر ساختمانی بشه و مثلا معروف این بود که میگفتن که اگر میخواهید در سایه من کار بکنم قیمت دستمزدم اینه و اگر بخواهید در آفتاب کار بکنم قیمتم اینه. این بود که به صورت رسمی از کشورهای دیگر نیروی کار وارد می شود. من بعد از وزارت کشور در یک شرکت ساختمانی کار می کردم به عنوان مدیر عامل، البته صاحب سهمی نبودم، به عنوان اونجا به اصطلاح حقوق بگیر بودم، ولی برای انجام امور ساختمانی در سایت هایی که در جنوب کشور داشتیم، ما مجبور بودیم یه اکیپی رو تجهیز بکنیم، با کامیون را بیفتن برن سر تا سر ایران رو بگردن و کارگر بیارن و پیدا هم نمیشد. بنابراین این چه گفته بشه فقر و گرسنگی بوده مطلقا دروغ محضه. البته همونطور که عرض کردم، نمیگم هیچ وقت نارسایی وجود نداشته، همه جا وجود داشته، همه دنیا وجود داشته، ولی در اون منطقه ایران یکی از بهترین کشورهای منطقه بوده از نظر رفاه
و تأمین اجتماعی مردم. گویی که اینجا یه برنامه تلویزیونی عمومی است، ولی مجبور من یه مثالی عرض بکنم خدمت دوستان، و اون این است که اگه خاطرتون باشه در جنوب تهران یک محله بود به اسم حلبی آباد. روی این گزارش هایی که داده می شد، خود پادشاه فقید رأساً دستور دادن که به این مسئله این حلبی آباد به هر ترتیبی هست باید خاتمه داده بشه، و ما با این درآمد نفتی که داریم این باعث شرمساری است که در یک گوشه تهران یک چنین وضعی باشه. من بر حسب تصادف، چون اون موقع در وزارت کشور خدمت میکردم، مقرر شد که بنده به اتفاق آقای شهرستانی شهردار وقت و آقای دکتر ودیعی استاد دانشگاه که بعدن شد وزیر کار، به اتفاق برم این بازدید بکنیم با اختیار کامل و با هر چقدر پول نیاز هست. ما رفتیم و در اون محل مشاهده کردیم که بله، یه تعدادی از این هممیهنان ما از همه جای ایران بودن اونجا، و از اصفهان، از عرض کنم که خراسان، از لرستان، از تبریز، از هر جای ایران یه تعدادی اومدن جمع شدن اونجا، و واقعا یه مثل بنای با حلبی درست کردن، نه اینطوری باشه که مثل الان که مردم تو کارتون میخوابن یه چنین وضعی داشته باشن. یعنی بسیار زیبا ساخته بودن، منتها با حلبی بود. اینش که خب مسئله نبود، ولی جالب این بود که اینها بدون استثنا یا یه موتورسیکلت داشتن و یا یک مانت بار داشتن. اکثر این تمامشون رادیو داشتن، اکثرشون هم تلویزیون داشتن در محل خودشون، و اونجوری که چون نمیشناختم ما کی هستیم، ابتدا ازشون صحبت شد، خب شما کارتون چیه؟ گفتم ما بارکشی میکنیم از این نقطه شهر به اون نقطه شهر، و درآمد روزانه شون بعضی ها روزی 300 تومن بود. 300 تومن یعنی در حدود، حالا شنبه یا شنبه رو بذاریم کنار، در حدود 6-7000 تومن میشد. و یک کسانی خب رابطه درآمدشون کمتر بود، اونایی که با مانت بار بودن درآمدشون زیاد بود، اونایی که با موسیقی بودن درآمدش کمتر بود. در همون موقع حقوق یک کارمند متوسط اداری با 20 سال سابقه خدمت حد اکثر 3500 تومان بود، ولی اینها از اون درآمد بیشتر داشتن. بعد اینکه این مذاکرات انجام شد، به اینا پیشنهاد شد، یه هیئت مدیری هم داشتن، باشون صحبت شد که ما میخوایم شما رو از اینجا ببریم و در جای دیگری، و در ساختمان، در زمینی که ژاندارمری در خانی آباد داشت، یه زمینی بسیار وسیعی بود، اونجا پیشنهاد شد که شما بیایید در اینجا و وام طویل مدت به شما داده میشه، وام بدون بهره 30 ساله، 50 ساله، بیایید در اینجا و خودتون برید اون چی که میخواهید خونه سازی کنید، قسمت تسهیلاتش هم از آب و فاضل آب و برق و بقیه وسایلش هم و درمانگاهش هم اینو شهرداری تامین خواهد کرد. یک نفر از اینها حاضر نشدن بیان اونجا. چرا؟ برای اینکه اینها کسانی بودن که در اختیار گروه های فشار بودن و میخواستن از وجود اینا به عنوان یک دمل اجتماعی استفاده بکنن، و استفاده هم کردن که همیشه به رخ جهانیان بکشن که ایران با این درآمد نفت سرشارش در این گوشه حلبی آباد داره. این است که این قسمت فقر و گرسنگیش یه دروغ بزرگ. قسمت دوم اینه که عنوان میکنن یکی از دلایل اون چیزی که همیشه بسیاری از ایرانیان هم دنبال این مسئله هستن، که میگن علت اصلی این مسئله برکناری نخست وزیر قانونی بوده، و در اونجا اشاره میکنن که بله، سیایه کمک کرده تا شاه به کمک این کشور خارجی و سیایه بیاد نخست وزیر منتخب و بازکار برکنار بکنه. من برای آقای دکتر محمد مصدق بسیار احترام قائل هستم. یک رجل بسیار فرهیخته بوده و کار اساسی که انجام داده اینه که یا مستقیم یا غیر مستقیم
با کمک پادشاه یا با بدون کمک ایشون که حالا اقوال مختلف هست توانست صنعت نفت رو ملی کنه. و خب این یه چیزیست یادگار، این قسمت به جای خود، این خدمت به جای خود 100%. ولی این که گفته بشه و مرتب تکرار بشه از طرف برخی از ایرانیان که نخست وزیر منتخب برکنار شده، بنده از بسیاری از دوستانم که در جبهه ملی هستن بهشونم خیلی ارادت دارم، دفعات متعدد باشون صحبت کردم. شما دلیل این که میفرمایید ایشون در نخست وزیر منتخب بوده چی بوده؟ طبق قانون اساسی از دو نسب وزرا از جمله نخست وزیر با شاهه، برابری همونطور که فرمان نخست وزیری صادر شده با استمجاد و کسب به اصطلاح نظر مجلس شورای ملی، به همون ترتیب هم در موقعی که مجلس وجود نداشته و خود مرحوم مصدق منحل کرده بود، بنابراین حق قانونی پادشاه بوده طبق قانون اساسی بتونه نخست وزیر رو عزل بکنه و نخست وزیر دیگری منصوب بکنه. بنده به این که ایشون حقش بود عزل بشه یا نشه من کاری ندارم، ولی عرض بنده این است که کار قانونی بوده و بنابراین این که گفته میشه، انقدر گفته شده که هم به خود گویندگان مشتبه شده که ایشون نخست وزیر منتخب بود. بنده از یکی از دوستان خیلی هم بهشون ارادت دارم، سوال کردم چندی بار ایشون کی انتخاب شده، گفتن که ایشون موقعی که اومد از مجلس بیرون و گفتش که در میدان بهارستان رفت روی نیمکت ایستاد، گفت مجلس اینجاست و بنابراین مردم کف زدن، بنابراین ایشون انتخاب کردن. به فرض اینکه چنین چیزی هم صحت داشته و صحت هم داره، ولی آیا این 1000 نفر، 2000 نفر، 3000 نفری که در میدان بهارستان جمع شده بودن، اینها همه ملت ایران بودن؟ یعنی اینا از طرف همه ملت ایران این به اصطلاح هورا و جشن گرفتن؟ در صورت این دو مسئله، همون قسمت فقر و گرسنگی و برکناری نخست وزیر منتخب، هر دوش دروغ محض. حالا اگر بریم توی همون استای 4 نو مرتبه، گفته میشه همطوری که وعده دادم بنده که در آینده راجع به اصطلاح عوامل پشت پرده برای ایجاد اون شورش صحبت بکنم، اینجور گفته میشه که مردم شورش کردن، ولی نمیگویند که این شورش مردم با چه برنامه‌ریزی بوده و کشورهای خارجی تا چه حدود در این امر دخالت داشتن، که اینو الان در مورد بحث ما نیست، در آینده بنده راجع به این مفصل صحبت خواهم کرد، ولی اینجور عنوان میکنن که این شورش مردم بوده، ولی لااقل قسمت اعظمش اگرم همش نه توطئه جهانی بوده. بعد در همین اسلاید در بند سوم این بسیار بسیار جالبه، اولا صحنه هایی رو نشون میدن از مردم گرسنه و ژنده پوش و فقیر و در کنار کوچه و خیابون نشستن. اگر دوستان برن دو مرتبه این فیلم رو ببینن، نشانگر این است که این فیلم، این صحنه ها اصلا متعلق به ایران نیست، در جای دیگری این فیلم برداری شده، در یک کشور دیگه، حالا هر جا باشه فرق نمیکنه، و به خصوص روی صورت اینا رو پوشوندن که مشخص نشه که اینا چهرهشون چگونه است. نه تنها این قسمت راجع به فقر و گرسنگی مردم ژنده پوش نشون میدن، بدون کفش، بدون جوراب، بدون هیچی، بدون بالا پوش و یا یه چیزی فقط رو سرشون اینداختن صورتشون دیده نشه، علاوه بر این صحنه هایی که در اونجا وجود داره در مورد نشانگر این که اینجا شکنجه هایی صورت میگرفته و در اصل اون شکنجه ها این انقلاب یا شورش به وجود آمده، من راجع به صحت و ثقب این که شکنجی وجود داشته نداشته باشه بنده صلاحیت ندارم بحث بکنم و بحثی نمی کنم، اونو با مسئولات مربوطه است که صحبتشون رو کردن و خود شاه فقیدم در کتاب پاسخ به تاریخ قسمت اعظم اینا رو ایشون بحث کردن. ولی اون چی که جالبه و این به نظر بنده یک نوع تقلب و کلاهبرداری هنری هست، و این است که بسیاری از صحنه ها رو از صحنه های واقعی قبلی بوده و اومدن اشخاص در داخل اینها به گونه ای جایگزین کردن که به هیچ وجه صحت نداره. بعد در باز اسلاید ملاحظه کنین،
راجع به زندگی درباری اینجا صحبت شده که دوستانی که با زندگی درباری سرکار داشتن و یا احیانا به هر دلیلی اونجا گذری کردن رفتن در اونجا دیدن، اینها مدعی هستن که یکی از دلایل اصلی این شورش این بوده که ملکه ایران در اون موقع که مردم در فقر و فاقه بودن در حمامی که می‌رفته با شیر به اصطلاح پاستوریزه خودش رو شستشو میداده. چنین چیزی مطلقا صحت نداره و این یک دروغ بزرگ تاریخیه. خب اگر قرار بینه باشه که هر چیزی رو، هر دروغی رو بخوام بیان بگن بگن، ولی این که نتیجه گیری کنن که این انقلاب نتیجه این کارها بوده بسیار بسیار دور از انصافه و بجز این که یک هدف سیاسی به پشت این کار بوده باشه هیچ دیگری، هیچ دلیل دیگری نمیشه برای اون قائل شد. این قسمت مربوط به اسکار هنری، من این رو دو قسمت کردم، یکی در بخش هنریش به راجع به اسکار هنری و بخش دومش اسکار سیاسی. اسکار سیاسی منظور بنده این است که متاسفانه در اخیراً در چند سال اخیر بسیاری از این نمایشنامه‌ها و فیلم‌هایی که داده میشه اینها بیشتر جنبه سیاسی پیدا کرده تا جنبه واقعیت. عرض کنم که در قسمت اسکار سیاسی همونطور که ملاحظه فرمودید در اسکایت شماره 5، اسلاید شماره 5 که ملاحظه می‌کنید، تا به حال به هیچ وجهی در هیچ راهی هیچ گونه تا به حال سابقه ای نداشته که مستقیم یا غیر مستقیم کاخ سفید در دادن جوایز هنری اسکار مشارکتی داشته باشه، به خصوص با اون صحنه هایی که داده شد و اینی که به دنبال بانوی اول آمریکا 4 سرباز از 4 نیروهای مختلف باشن، این خیلی برای مردم ایران بحث انگیز شده. یعنی اینکه این فیلم اولا فیلم جعلیه، بسیار دروغ درش هست و از نظر هنری هم که بنده اصلا شایستگی ندارم در اون زمینه قضاوت بکنم چون هیچ اطلاعی از هنر سینما ندارم، ولی اون دستاندرکارام تازه معتقد هستن که اصولا از نظر هنری هم فاقد اون ارزش بوده که به عنوان یه جایزه برنده جایزه اسکار بشه. در واقع این یک پیام سیاسی بوده. این پیام سیاسی رو متاسفانه به خلاف اون چی که گفته میشه که ما بین ملت ایران و جمهوری اسلامی فرق قائل هستیم، متاسفانه چنین چیزی صحت نداره و اینها مردم ایران رو با جمهوری اسلامی با هم یکی میدونن. جهانیان، بنده خدمتتون عرض بکنم، خودتونم واقف هستین که بین جمهوری اسلامی و ملت ایران تفاوت بسیار قائل است. ملت ایران اسیر جمهوری اسلامیه، گرفتار و درمند، 34 سال داره از دست اینا زجر و شکنجه میبینه، هر روز تعدادی از ملت ایران اعدام میشن بدون جهت یا به زندانهای طویل مدت گرفتار میشن و اصولاً اگر شما میخواهید جمهوری اسلامی رو به راه راست هدایت بکنید راهش این بازی ها نیست، راهش برکناری کل جمهوری اسلامیه به دلایلی که من گفتم. اینا نه ملت میشناسن و نه برای مردم ارزش قائل هستن. بنابراین راه کار این است که با همت و کمک ملت ایران این جمهوری اسلامی برکنار بشه. بنده بازم اینجا تأکید میکنم که شما کشورهای بزرگ در جهان غرب و همینطور روسیه و چین دست از حمایت جمهوری اسلامی بردارن، ملت ایران خودش قادر هست بدون کمک شما اینها رو هرچه زودتر به زیر بکشه و یه حکومت مردم سالار اونجا به وجود بیاد. در اثر این اقدامات نامناسب حتی کسانی که در مرحله
از کنم سیاسی هستند و همیشه از این برنامه ها دفاع می کردن. کانادا اعتراض کرده از نظر ماهیت قضیه که چنین چیزی که الان توی فیلم نشون داده شده، برای به قسمت دوم بنده صحبت میکنم، چگونگی تنظیم برنامه و نقشه و برای فرار دادن اون چند نفری که در آمریکا در سفارت آمریکا بودن و بعد رفتن به یه ترتیبی خوشبختانه در داخل سفارت نبودن، رفتن پناهنده شدن در داخل کانادا و حتی بعضیشون رفتن در منزل سفیر کانادا اونجا بیتوته کردن و اون برنامه‌ریزی شده و یه تعدادی اومدن برای اینو برنامه‌ریزی کردن، خارجشون کردن به جای خود. ولی اون چیزی که در فیلم نشون داده میشه از دید حتی اون سفیر کانادا و یا مقامات آمریکایی، حتی جیمی کارتر نسبت به این مسئله اعتراض کرده و گفته چنین چیزی واقعیت نداره. بنابراین اون چیزی که دیده میشه در چند سال اخیر از این فیلم ها و جایزه نوبل استفاده ابزاری میشه. دادن جایزه نوبل به خانم عبادی که بنده برای ایشون شخصا بسیار احترام قائل هستم، فقط و فقط یک بعد سیاسی داشته، نه بعد انسانی و نه بعد اجتماعی، فقط به خاطر اینکه بتوانند یا استمالتی از جمهوری اسلامی کرده باشن یا در اواخر کار در واقع در مقابل اونا بیستن. بنابراین ما در حال حاضر در این مدت اخیر یکی فیلم 300 داشتیم و یکی فیلم آرگو، و این فیلم آرگو بسیار بسیار بحث انگیزه و ما در این زمینه اعلامیه صادر پیش از این، ما راجع به این آرگو بحث نکنیم، حالا بریم سر بحث بعدیمون ببینیم که تا چه حدودی میتونیم راجع به صحبت کنیم. بنده فقط یه در مورد این مجلس مؤسسان فقط به همین چارت در اسلاید 6 اکتفا میکنم و اون است که ما اگه بخوایم از وضع موجود برسیم به تشکیل مجلس مؤسسان که راجع به ضرورتش هم بعد بحث دارم بعداً، این است که ما بایستی ابتدا نیروهای مبارزمون با همدیگه متحد بشن که هدف اصلی کنگره همبستگی ایرانیان و همینطور جبهه هماهنگ مبارزه ایرانیان این مرحله است که ما بتوانیم نیروهای مبارزه با همدیگه متحد کنیم. بعد از این کار باید طرحی وجود داشته باشه که منجر به سرنگونی رژیم یا براندازیش یا هر چی بخوام بشه، و بعد از اینکه سرنگونی رژیم انجام شد دو تا مسئله بسیار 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 مهم هستن و اون هم طور که درسه گذاشته عرض کردم، برقراری امنیت تا در سایه امنیت بشود بقیه کارها رو انجام داد، و همینطور طرحی است که در دوره گذار، یعنی در اون موقع که برانداز صورت میگیره تا موقعی که سیستم مردم سالار به وجود بیاد یه دوره گذاری است. این ممکنه 6 ماه باشه، یه سال باشه، دو سال باشه، از پیش نمیشه تعیین کرد. بعد از اینکه طرحهای گذار انجام شد، بعد بایستی به نظر کنگره همبستگی و جبهه هماهنگ مبارزان ابتدا نظر مردم ایران در مورد نوع نظام خواسته بشه و بعد به تشکیل مجلس مؤسسان پرداخته بشه، که البته اون چیزی که بنده در گذشتم صحبت کردم راجع به این که اصولا وقتی که این نظام براندازش انجام میگیره یعنی مردم جمهوری اسلامی رو ساقط میکنن، بنابراین وجود قانون جمهوری اسلامی به خود به خود منتفیه و بنابراین به عقیده بسیاری از وطن پرستان بلافاصله قانون اساسی مشروطیت جایگزین خواهد شد، که بر این زمینه بنده بعدا مفصل صحبت هم کرد. بدرود عرض میکنم، پاینده ایران، جاوید ملت بزرگ ایران. دلاوران خاک بهروان گهواره آزادگان، نوجوان ما به نهال جاودان، نیک بدان دشمنان
جهل و زهر و کین همی براتمن این چنین مرگ و فرفشانن چون تیر آتشین ما میخواهیم آزادی جهد ما بسا میدهد به ما ندید شعله های خشم از ما ساخته از یک شاهی